به نام خدا. سلام دوستان، خیلی خوش اومدید چنل کوین تک. بچه ویدیو امروز درباره ادامه تسک پروژه ونوم هستش. بچه همونجور که احتمالاً دیگه خبر دارین، بعد از ایردراپی که پروژه سایبر داد و پروژه 3 هم دیگه در واقع به زودی میده، خیلی دوباره بازار ایردراپ ها داغ شده و اینم از اون پروژه که احتمالاً در واقع خیلی احتمال ایردراپش بالا هست. تسکاش هم همه رو انجام دادیم. دو تا تسک جدید اضافه شده که اینا هم با هم انجام دادیم. قبلش فقط لایک و سابسکرایب و نوتیفیکیشن بیل چنل هم یادتون نره. بچه وارد سایت ونوم دات نتورک میشه. مثل همیشه اول یه مقدار در واقع فاست میگیریم حالا برای اطمینان و بعد میریم سراغ تسک. مثل من استارت تست نت رو من میزنم و اگه تست نت ونوم اینجا یه کویز برامون میاره. حالا من مهم نیست کدوم بزنید، اگه اشتباه شد دوباره امتحان کنید، اوکی میشه و 5 تا ونوم بهتون میده. فکر کنم بریم تو قسمت NFTs Achievement. میایم پایین تر، دو تا تسک جدید اضافه شده که من گفتم در واقع دیگه خواستم اینو ویدیوش براتون بزنم، دیگه گفتم بذاریم دو تا یکیشون کنیم. اولین قسمت در واقع ونوم برن انجام میدیم، کامپلیت تسک رو میزنم. خب یه توییتر از ما میخواد فالو کنیم که ما هم حالا این کار انجام میدیم و قبلش یه موقعی بچه تست بکنید. من اینو ببندم یه بار رو همین دکمه در واقع فالو خودش میزنم که بعد دکمه چکش هم فعال بشه. من هم یعنی سریع چک رو میزنم، اگه قبول کرد که بهتر، که الان نکرد. تو یه موقعی هم بچه باگ میگیره، حتی وقتی فالو هم بکنیم باز ازتون قبول نمیکنه. ما رفتم فالوش کردم، یه بار دیگه چک رو میزنم، حس میکنم از نوعی که دوباره میخواد اذیت کنه. آره دقیقا ریلود میکنم صفحه رو، حالا فعلا فالو شده پیج. خب یه بار دکمه در واقع فالو رو زدم، خودش اتوماتیک تب باز میکنه، دوباره چک رو میزنم با دوباره گیر میده. بچه موقعی که به این مشکل میخورین دیگه باید چند بار تست کنید، چه میدونم ریلود کنین صفحه رو، همینه دوباره انجام بدین، یه بار صفحه رو در واقع آن فالو کنید، دوباره فالوش کنید، یه چندین بار باید تست کنید. موقع همچین در واقع باگی داره. اینجا فعلا میگه روی این در واقع پرنده توتی چیه، این باید کلیک کنیم برای کپچاش. بچه من آن فالو کردم، دوباره ریلود میکنم، یه بار یه مرحله میرم، همینجا فالو رو میذارم، مستقیم دوباره فالو رو انجام میدم و بعد چک میکنم. بچه من یه 10-20 باری امتحان کردم، بالاخره یه بار جواب داد دیگه. کاری هم که کردم مثلا آن فالو میکردم، دوباره امتحان میکردم، این کپچه هایی که میورد رو حل میکردم. به هر حال دیگه باید اینقدر امتحان کنید تا یکیشون جواب بده. یه باگ مسخره‌ای که داره واقعا، ولی خب دیگه نمیدونم چیکار. خب اینجا وارد سایت ونوم بورن میشیم. حالا اینجا لینکش خودش گذاشته و گفته باید که حالا یه مقدار توکن اینجا ما بسوزونیم یا یه همچین کاری در واقع. اونجا من ولت رو کانکت میکنم. خب بچه کانکت که شد، اینجا روی این دکمه برن یور ونوم میزنیم. من کلا 36 تا توکن دارم، ولی قطعا قرار نیست سال همه اینو بسوزونیم. من یه 3 تا 0 اینجا میزنم، چون خودش گفته حالا هر مقداری باشه اوکی. یه سری پروژه رو بهمون در واقع پیشنهاد داره که گفته برای کدومشون می‌خواید کار انجام بدید. فکر نکنم فرقی داشته باشه، مال همین ونوم پد انتخاب میکنم. خب اینجا رمز رو میخواد و کانفرمش میکنیم که تراکنش انجام شه. به حالت این پروگرس میره. خب اوکی شد، یه تانکیو هم بهمون میگه. برمیگردم اینجا چک رو میزنم، انشالله که دوباره اذیت نمیکنه. خب اوکی شد، خدا رو شکر. و سریع NFT شو من اینجا مینت میکنم بعد اینکه فعال بشه، اینو تاییدش میکنم. بچه حتما در واقع هر سری که میاین فاسد بگیریم، چون الان مثلا برای تراکنشش فکر کنم فقط یه واحد ونوم کامل فقط فی میگیره. بعد به هر حال چیزی هم معلوم نیست، خیلی موقع در واقع سر فاسد حالا دیگه زیادی میخورتون توی پروژه به مشکل میخوره. بخاطر حتما سعی کنید روزانه که میاین، یعنی هر وقت میخواین تسک انجام بدید حتما قبلش فاسد بگیرید، حداقل خرج تسک رو خودش بده دیگه. چون دقیقا سر پروژه گورلی دیدیم که دیگه چه مکافاتی شد. حتی یه موقعی رسید که مثلا برای یه تراکنشش چندین واحد اتریوم کامل میخواست، یعنی یه چیز مسخره واقعا. بعد الان هم که دیگه به سختی میشه گیر آورد ازش و خلاصه دیدی که چجوری شده. بچه تا این داره مینتش رو انجام میده، من میام دوباره تو همون صفحه اولش میام تسک بعدیش رو باز میکنم. این تو قسمت وانارت کامپلیت تسک رو میزنم. بچه این دفعه دیگه پسر خوب میشیم، گولش نمیزنیم، فالو رو میزنیم و اون سری اول یه راست فالوش میکنیم. خب برمیگردم چک رو میزنم، حالا ایشالله که اذیت نکنیم سری حداقل. خب خدا رو شکر اوکی شد.
اینجا NFT باید مینت کنیم روی همین سایت وانارت دیجیتال میزنم. خب بچه چیزی که اینجا هست باید یه اپ از خود در واقع این سایت وانارت دانلودش کنیم و از داخل اون، حالا به نظر من ترجیحاً دقیقاً همین 12 کلمه ونومتون رو تو همون وارد کنیم. والت جدید به نظر من نسازین بهتر که در واقع حالا هر تسک هست روی همون حساب بشه که دیگه نخوایم دوباره اصلا فاصله هم بگیرید. بچه باید این NFT رو اسکن کنیم و بریم سراغ ادامه کارش و یه NFT اونجا و این QR کد رو اسکن کنیم و بعدش NFT مینت کنیم. حالا فعلا میرم برنامه‌شو روی گوشیم دانلود میکنم و لینکش هم براتون میذارم تا بهتون میگم که به چه صورت. همینجا حالا چیزی که خودش گفته میتونید مستقیما همین QR کد رو اسکن کنید و والتش رو بگیرید یا همون احتمالاً برنامه‌شو. بچه این لوگوشی که داخل حالا گوگل پلی هم هست، حالا وارد خود سایت در واقع وانارت که بشه اینجا هم لینک اپ استور هم لینک گوگل پلیش هست و میتونید از اینجا در واقع دانلودش کنید و حالا ان شاءالله اگه شد من ادامه مراحلش هم روی گوشی بهتون بگم. خب بچه‌ها من مجبورم همینجوری رو هوا بهتون بگم دیگه، متاسفانه کارش نمیشه کرد. شما والتو که نصب کردین 12 کلمتون رو وارد میکنید، یه صفحه براتون میاد که میگه حالا رو کدوم شبکه رو میخواین انتخاب کنید. اولیش ونوم تست نته، همون که انتخاب کردید و در واقع کریت والت رو زدین، در واقع یه همچین صفحه‌ای براتون میاد که حالا در واقع فقط توکن ونوم داره بهتون نشون و دقیقاً موجودیش هم بهتون نشون میده. شما والتو که در واقع من دقیقاً 36 تا توکن داشتم، همینجا هم 36 توکن به من نشون میده. این در واقع توکنای پایینی هم هیچ اینجا نیست، فقط یه ونومه. من در واقع داشتم دنبال، یعنی میخواستم شروع کنم بگردم که در واقع اون چیزا رو بعد کجا مینتش کنیم. خودش اتوماتیکیه در واقع بنر خیلی بزرگ تقریبا به اندازه کل اسکرین گوشی باز میکنه و دقیقاً خودش دکمه سبز داره نوشته مینت یور NFT. اینو تقریبا به فاصله بگم چقدر، فکر کنم فاصله 10 تا 20 ثانیه بعد از اینکه این صفحه رو دیدین براتون اتوماتیک میاد. حالا کاش من تونستم اینجا نشونتون بدم. بعد من در واقع روی این مینت یور NFT اسم دکمه هست و یه دکمه سبزی روش کلیک میکنم. خب بچه را ساده ترش هم در واقع اینی که حالا گفتم بهتون میگم، حتی حالا اگه به هر دلیلی اون بنره رو بهتون نشون نداد، چون دو تا کار میتونید بکنید. یکی اینکه دقیقاً روزا بهتون میگم بالای جایی که این در واقع اسم مقدار والتتون موجودیشو نوشته، یک باکس کوچیک این بالا باز میشن، یه حاشیه درست میشه اینجا دقیقاً زیر اینجایی که آدرس والتتون رو اینجا مینویسه و دقیقاً با همون دکمه سبز رنگ مینت ونوم تست NFT اینجا نشون داده میشه که میتونید روی اون هم کلیک بکنید. یه راه دیگه‌اش اینه، در واقع همین لینکی که اینجا هست، اگه این پایین و اینجا رو دقیقاً این پایین رو دقت بکنید نوشته oneart.page.link/venomcampaign. اینم که بتونید حالا شما کپی کنید، حالا یعنی یه جایی یادداشتش کنید و میتونید چیکار کنید، همین لینک رو بیارین داخل در واقع والت. پایینش 4 تا تب داره، تب سمت اولی از سمت راستی لوگوی کره زمین داره، رو اون که بزنید در واقع یه بروزر وب تیری براتون میاره. میتونید دقیقاً همون لینک رو اونجا وارد کنید و اگه مثلا کانکت والت نیاز داشت همونجا اتوماتیک والتتون رو کانکت کنید. ولی خب تا وقتی در واقع اینجا میاد هیچ نیازی به اونم حتی نیست. من دوباره در واقع بازش میکنم، روی مینت ونوم تست NFT میزنم و مراحلش رو بهتون میگم که به چه صورته. قاعدتا چیز خاصی نداره، فقط یه مینت میخواد و یه تایید تراکنش. خب بچه‌ها روی اون لینکی که در واقع کلیک کردین، روی اون بنر کوچولی بالای صفحه یه باکسی براتون باز میشه، تایتلش نوشته مینت ریوارد NFT و یه تکست تقریبا 2 خطی هم داره که میگه if you tab mint بعد the minting fee will be، یه همچین چیزی داره، یعنی گفتم که بدونید. بعد 2 تا خط بالش اینو نوشته، 2 تا خط پایینش هم نوشته بلاک چین فی و ریفاندبل فی. شما دیگه اینو که دیدین یه دکمه کنسل داره، یه دکمه مینت. خب گفتم خیلی راحت، فقط روی دکمه مینت میزنید و رمز والتتون رو میخواد که موقعی که 12 کلمتون رو وارد کردین کریت والت رو زدین یه رمز خودتون بهش میدین. حالا من اینجا رمزش رو میزنم و در واقع منتظر میمونید تا اون توکن در واقع مینت بشه. من الان که یه مقدار در واقع لود شده، یه سری توکن دیگه هم اینجا داره به من نشون میده، مثل استیک های ونوم که قبلا انجام دادیم، توکن نامی NUMI، توکن عدد 2 پول، یه مقدار USD کوین داریم، یه مقدار رپت ونوم داریم، یه مقداری هم تتر داریم. اونا همشون از تسکای قبلیه. خب بچه گفتم همین پایینی که در واقع شما میبینید از سمت چپ اولی همین صفحه رو براتون میاره. خب
همینجا خودش به من این پیغام نشون داد، نوشت mint reward NFT، گفت transaction has been successfully sent. در واقع گفته تراکنش الان ارسال شد. حدود مثلا یه 30 ثانیه طول کشید دقیقاً از موقعی که دیدید با هم مینتشو زدیم و گفته ممکنه چند دقیقه هم طول بکشه و خودش میگه که الان دقیقاً نوتیفیکیشنش به من اومد و گفت که مینتینگش اوکی شد. من خب برمیگردم توی سایت. اصلا بچه‌ها پروسه سختی واقعا نداشت، فقط شما والتتون میسازین با 12 کلمه‌ای که داشتین، یعنی ایمپورت میکنید و دقیقاً اینجا بین این اینجا که نوشته پرایمری والت که در واقع آدرس والتتونه و این قسمتی که موجودی تو نشون میده یه باکس خودش باز میشه که رول میزنید و دقیقاً مراحلی که گفتم رو جلو میبرید. من اینجا چکو میزنم و می‌بینید که اوکی شد، چیز سختی هم نشد. حالا باز ببخشید که یه ذره در واقع بد شکل شد آموزشش، نتونستم تصویرش رو اونجور که باید بهتون نشون بدم، ولی خب ان شاءالله متوجه شدیم چون واقعا چیز سختی هم نداشت. اون قبلی که مین شد اینم از این رو تموم شد. بازم بچه‌ها سوال داشتیم که واقعا چیز سختی نبود و زیاد جای سوالی هم نمیمونه، ولی هر مشکلی داشتیم بپرسین توی در واقع کامنت‌ها، بهتون جواب میدم. سوالی بیشتر هم داشتین توی گروه بپرسین، خودم و بچه‌های دیگه هستن که بتونیم در واقع مشکلتون رو حل کنیم. مرسی که در اینجا همراه بودید، امیدوارم همیشه موفق باشید.